دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. اگه دنبال یه غذای مقوی و خوشمزه و کاملا رژیمی برای روزهای سرد زمستون هستین، این ویدیو رو از دست ندین. این سوپ نخود هم به کاهش وزن کمک میکنه، هم سیستم ایمنی بدن رو قوی تر میکنه. بریم که طرز تهیه‌اش رو ببینیم. 130 گرم نخود معادل 1 لیوان هستش. از شب قبل خیس کردم و چندین مرتبه آبش رو عوض کردم. میریزم داخل قابلمه، مقداری آب بهش اضافه میکنم و میذارم تا نخود بپزه. این غذا برای 4 نفر در نظر گرفته شده. شما به اساس تعداد نفرات باید مواد رو کم یا زیاد کنید. من اندازه ها رو هم در طول ویدیو میگم، هم داخل دیسکریپشن نوشتم. 1 عدد پیاز رو به صورت نگینی ریز میکنم و بهتون پیشنهاد میکنم که این سوپ نخود رو درست کنید، چون مطمئنم کوچیک و بزرگ عاشقش میشن. داخل قابلمه مقداری روغن کنجد ریختم که شما از هر نوع روغنی که دوست داشتین میتونین استفاده کنید. بعد از داغ شدن پیاز ریز شده رو میریزم، هم میزنم و زمان میدم تا پیاز کمی نرم و شیشه‌ای بشه. حالا توی این فاصله میریم سراغ بقیه مواد که من از 2 عدد هویج استفاده کردم و طبق ویدیو ریز کنید. 3 عدد سیب زمینی متوسط هم نیاز دارین که به تیکه های بزرگ برش میزنیم. و همچنین برای این سوپ خوشمزه ما نیاز به سیر داریم که من از 4 حبه استفاده کردم و سعی کنید که پودر سیر رو جایگزین سیر تازه نکنید، چون سیر تازه عطر و طعم غذا رو فوق‌العاده خوشمزه تر میکنه. ادویه ها شامل زردچوبه، فلفل سیاه، زیره سیاه، پودر تخم گشنیز و مقداری نمک. ببینید من برای این غذا از استاک مرغ استفاده کردم. اگه استاک مرغی که استفاده میکنید نمک داره، نمک این مرحله رو حذف کنید که غذاتون شور نشه. هم میزنم و میذارم ادویه ها تف بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه. سیر ریز شده رو میریزم، هم میزنم و میذارم یه تفت مختصری بخوره. یک قاشق غذاخوری رب گوجه فرنگی نیاز داریم که به پیاز اضافه میکنم، هم میزنم و میذارم رب تف بخوره و رب رنگ خودش رو باز کنه. ببینید این مرحله‌ای که مواد رو اضافه میکنیم و میذاریم یه تفت مختصری بخوره، رو طعم سوپمون خیلی تاثیر داره و فوق العاده خوشمزه تر میشه. سیب زمینی و هویج هم میریزم داخل قابلمه، هم میزنم و میذارم یه تفت مختصری بخورن. و بعد نخود پخته شده رو بهش اضافه میکنم. نخود یکی از بهترین منابع پروتئین گیاهیه که باعث میشه مدت طولانی تری سیر بمونی و کمتر سراغ ریزه‌خواری بریم. فیبر بالاش به هضم بهتر و کاهش وزن کمک میکنه و از طرف دیگه سرشار از ویتامین ها و مواد معدنیه که سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنه. من مقداری استاک مرغ استفاده کردم که عزیزانی که وگان هستن میتونن این مرحله رو حذف کنن و به جای استاک مرغ از آب جوش استفاده کنن. هم میزنم و زمان میدم تا این مواد بپزه و جا بیفته. بعد از اینکه کاملا پخت، اول هم میزنم و بعد باید با استفاده از گوشت‌کوب برقی یا دستی کاملا مواد رو میکس کنید که من با استفاده از گوشت‌کوب برقی این کار رو انجام میدم. و بعد از میکس شدن یه هم زدم و دیدم که مواد کمی سفته. نصف استکان آب جوش بهش اضافه میکنم و میذارم به مدت 10 دقیقه دیگه این غذا بپزه و بعد از 10 دقیقه این سوپ خوشمزمون آماده است. اگر این سوپ نخود رژیمی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنین و نتیجه رو برام بنویسین. برای ویدیوهای سالم و خوشمزه و ساده تر کانال رو سابسکرایب کنین تا هیچ دستور خوبی رو از دست ندین. امیدوارم درست کنین و در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون و خوبی هاتون باشید. تا درودی دیگر، بدرود.